بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و وقت بخیر خدمت همه همکاران گرامی و تشکر از حضور به موقع شما در برنامه ماهانه انجمن روماتولوژی کودکان ایران. اولین جلسه ما در سال تحصیلی جدید هست. شروع سال تحصیلی جدید رو به همه همکاران که در حال فراگیری علم هستند و فلو شدن یا رزیدنت شدند تبریک میگم. همچنین در آستانه تولد حضرت رسول هستیم و تولد حضرت رسول را هم خدمت همه همکاران گرامی پیشاپیش تبریک عرض میکنم. پیرو صحبت هایی که در ماهای قبل داشتیم، ما یکی دو جلسه راجع به بحث تغذیه در بیماری های روماتولوژیک همکارا صحبت داشتن. در ادامه اون بحثا قرار شد که ما یه مقدار بحثا رو تخصصی تر هم پیش ببریم و من مزاحم سرکار خانم دکتر محمودی شدم که یه مقدار بحث تخصصی تری برای ما در زمینه تغذیه در بیماری های روماتولوژیک داشته باشن. چند تا موضوع پیشنهاد دادن. منظورم این هستش که ما انشالله اگر فرصت باشه و خانم دکتر فرصت داشته باشن در ماهای آینده و در سال آینده هم باز به صورت متناوب مزاحم خانم دکتر میشیم که این مقدار بحث تغذیه رو بیشتر باز بکنیم، چون هم مورد سوال بیماران و هم والدین قرار میگیریم که آیا تغذیه خوب هست، بد هست، میتونه تغذیه کمک بکنه به درمان، میتونه تو تشدید بیماری تاثیر داشته باشه. و خب طبیعتاً بیماری‌های روماتولوژیک هم یه بیماری نیستن و اینتراکشن دارویی هم خیلی زیاد هست و بنابراین لازم است که تو این زمینه صحبت زیاد بشه. سرکار خانم دکتر محمودی عضو هیئت علمی دانشکده تغذیه دانشگاه علوم پزشکی تهران هستند، دانشجوی تغذیه هستند و ما در خدمتشون هستیم. این جلسه ازشون تشکر میکنم که وقتشون رو در اختیار ما گذاشتن و زحمت کشیدن. پرزنتیشنی خواهند داشت و ما در پایان جلسه هم طبق معمول 10 دقیقه یک روبی که فرصت باشه همکاران کامنتاشون رو مطرح میکنن و یا اگه سوالی داشتن میفرمایند. هم چت باز هست که همکارا بتونن در چت سوالاشون رو در طی بحث هم بنویسن که من آخر جمع‌بندی بکنم. همین که در پایان جلسه هم میتونیم که در واقع همکارایی که تجربه‌ای دارن، مطالعه‌ای داشتن، کامنتی داشتن، به صورت شفاهی هم در خدمتشون باشیم. من خواهشم این است که فقط همکارا دوربیناشون رو ببندن، چون ممکنه باعث اختلال در جلسه بشه، هم از بابت اینترنت و همین که حواس همکاران رو پرت بکنه. و فقط خانم دکتر که پرزنتیشن دارن، خب طبیعتاً دوربینشون باز هست و متوجه به صحبت‌هایشون است. خانم دکتر محمودی خیلی ممنون مجدد از حضور شما و در خدمت شما هستیم. بحثتون رو شروع بفرمایید. سلام مجدد خدمت شما دکتر عزیز، خدمت اساتید که در خدمتشون هستم. عذرخواهی میکنم من مقدار سرما خوردم، صدام شاید خیلی خوشایند نباشه. و یه نکته دیگه که من با لپتاپ دخترم مست شدم، اسم دخترم اینجا هست، من نمیدونستم چطور باید تغییرش بدم، از این دوتا نکته عذرخواهی میکنم. من پرزنتیشن رو شروع میکنم و دکتر تصویرم رو میخوایم ببندم که روی پرزنتیشن میرم دیگه سرعت مناسب تر بشه. تصویر خودم الان میبندم تو تیکه سوال و جواب بازش میکنم، الان میرم روی اسلاید. بله حتما. خب من صحبتی که میخوام خدمتون عرض بکنم درباره تاثیرات رژیم های کم کربوهیدرات روی بیماری های روماتولوژیک هست. ببینیم که آیا این رژیم ها میتونن رژیم مناسبی برای درمان بیماری های روماتولوژیک باشن یا خیر. در مقدم خب همونطور که اساتید بهتر از من میدونن، بیماری های روماتولوژیک یکی از بیماری های اوتوایمیون هستن که خب میتونن تظاهرات مختلفی داشته باشن و بیشتر سیستم اسکلتار رو درگیر میکنن. من جستجویی که کردم و بررسی هایی که کردم روی بیماری های روماتولوژیک شایع بود که لیستش خب اینجا دیده میشه و بررسی های مختلف و مقالات مختلف رو روی این بیماری های شایع آوردم خدمتتون. در مورد تظاهرات کلینیکی بیماری های روماتولوژیک، یه سری از تظاهرات هستن که معمولا بینشون مشترک هستن، مثل درد، خستگی، یه مقدار دیپرشن و اون ناتوانی که ایجاد میکنه که همه اینها ممکنه باعث بشه که فعالیت فیزیکی بیمار کم بشه و از اون بر این فعالیت فیزیکی کمتر باعث میشه که بیمار هم علائم روحیش تشدید بشه، هم کیفیت زندگیش کاهش پیدا کنه، هم یکی از نکاتی که خیلی مربوط به تغذیه است یعنی اضافه وزن و چاقی در بیمار
افزایش پیدا کنه. تغذیه، ارتباط تغذیه و بیماری‌های روماتولوژیک میتونه از چند طریق باشه. تغذیه هم میتونه به صورت مستقیم تاثیر داشته باشه، مواد غذایی مختلف در پیشگیری و درمان بیماری‌های روماتولوژیک، و هم میتونه روی بعضی از کوموربیدیتی‌ها تاثیر داشته باشه که به صورت غیر مستقیم بیاد در درمان یا پیشرفت بیماری تاثیر بذاره. تغذیه هم در پیشرفت بیماری موثره، هم در میزان شدتش، هم در احتمال عودش، و هم در کنترل بعضی از عوارض داروهایی که برای درمان این بیماران استفاده میشه. و یکی از نکات خیلی مهم که در کیفیت زندگی و بهبود بیماران روماتولوژیک تاثیر داره، اون اضافه وزن و چاقی هست که در این بیماران معمولا به دنبال عدم فعالیت فیزیکی کافی ایجاد میشه. عوامل غذایی میتونن به عنوان یک محرک محیطی عمل بکنن در افرادی که به صورت ژنتیکی مستعد ابتلا به بیماری‌های روماتولوژیک هستن. خب پروسه التهاب در بیماری‌های روماتولوژیک خیلی پروسه مهمی هست، خیلی نقش اصلی رو داره، و همونطور که میدونیم ما در بدن خب سایتوکاین‌ها، کموکاین‌های پرو اینفلاماتوری و آنتی اینفلاماتوری داریم که میتونه مدیاتورهایی باشه که منجر به آسیب‌های مفصلی بشه. یه سری پروتئین‌های فاز حاد رو داریم و همه اینها میتونن تحت تاثیر تغذیه قرار بگیرن. رژیم به عنوان هم یک عامل محرک و هم یک عامل کنترل کننده میتونه نقش داشته باشه. عوامل محرک چیزهایی هستن که متاسفانه در رژیم غذایی امروزمون خیلی زیادن. رژیم غذایی که اصطلاحا بهش رژیم غذایی غربی میگیم، یعنی گوشت قرمز به میزان زیاد، نمکی که در غذاهای فرآوری شده وجود داره، پورشن سایزهای بزرگ و دریافت اضافه مواد غذایی. و اون چیزهایی که میتونن به عنوان کنترل کننده التهاب نقش داشته باشن، چیزهایی هستن که متاسفانه خیلی زیاد مصرف نمیشن، مثل ماهی‌های چرب، مثل مصرف میوه‌ها و سبزیجات متنوع و در رنگ‌های مختلف و با پلی‌فنول‌های مختلف. رژیم غذایی غربی با چند تا مشخصه شناخته میشه. یکی اینکه میزان چربی‌های ترانس و اشباع بالا داره، که اینها علاوه بر اینکه میتونن باعث اضافه وزن بشن، به صورت مستقیم هم میتونن سیستم ایمنی رو تحریک بکنن. یه نکته مهم دیگه که رژیم غذایی این روزها داره اینه که نسبت اومگا 3 به اومگا 6 مناسب نیست. ما یه غلط مصطلحی هم داریم که مثلا افراد فکر میکنن که اگر روغن‌های گیاهی مایع رو مصرف کنن همین کافی و خیلی خوبه و خیلی مفیده، در حالی که ما یه مشکلی که با روغن‌های گیاهیمون این روزها داریم اینه که بیشتر روغن‌های گیاهی مایع ما نسبت اومگا 3 به اومگا 6 مناسبی ندارن، و اون چیزهایی که مدیاتورهایی که از اومگا 6 تولید میشن پرو اینفلاماتوری هستن و پروسه بیماری‌های روماتولوژیک رو تشدید میکنن، در حالی که اونهایی که از اسیدهای چرب اومگا 3 تولید میشن اونها هستن که آنتی اینفلاماتوری هستن. پس باید حواسمون باشه که در یک رژیم غذایی غربی ما معمولا نسبت اومگا 3 به اومگا 6 مناسبی در روغن‌ها و چربی ها نداریم. یه مشکل بسیار عمده ای که ما داریم مصرف بالای کربوهیدرات های تصفیه شده است. یعنی متاسفانه ما تو ایران هم همین مشکل رو داریم که مثلا نونمون سفیده، ماکارونی رنگ روشن هست، برنجمون برنج سفیده، و حالا شکر افسوده و اینها رو هم که داریم، و این خیلی مشکل مهمیه. و نوشیدنی های شیرین شده، مطالعه های طولانی مثل مطالعه انهانس نشون دادن که ما سالها می اومدیم چربی رو متهم می دونستیم، یعنی خیلی تبلیغات شد، خیلی کار شد روی اینکه میزان دریافت چربی کم بشه. مطالعات طولانی مدت نشون دادن با اینکه دریافت چربی ها کم شد، بیماری های قلبی عروقی، دیابت، بیماری های مزمن کاهش پیدا نکرد. و وقتی بررسی کردن دیدن که افزایش میزان این بیماری های مزمن از جمله بیماری اوتوایمیون به موازات دریافت کربوهیدرات بیشتر بوده، که یکی از منابع عمده این کربوهیدرات ها های فروکتوز کورن سیراپ بود، شربت ذرت غنی از فروکتوز که توی نوشیدنی های شیرین خیلی استفاده میشه. انواع اقسام نوشیدنی های صنعتی ما معمولا از این به عنوان شیرین کننده استفاده میکنن، که همه اینها در رژیم غذایی غربی ریسک ابتلا به بیماری های روماتولوژیک رو افزایش میده. هم به صورت مستقیم اینها باعث افزایش التهاب میشن، و هم به صورت غیر مستقیم با اضافه وزنی که ایجاد میکنن، با چاقی شکمی که ایجاد میکنن، باعث افزایش مقاومت به انسولین، چاقی و اون کوموربیدی های مرتبط با چاقی میشن.
حالا ما ببینیم وقتی که میگیم رژیم های کم کربوهیدرات اصلا منظورمون چی هست. متاسفانه حتی گایدلاین های تغذیه خیلی نقص دارن. یعنی ما قبلا که هارا هرم راهنمای غذایی رو داشتیم، فرض کنیم که قاعده هرم رو میذاشتن نان و غلات و 6 تا 11 سم که میزان خیلی زیادی از کربوهیدراته که خب امروزه ثابت شده که محرک بسیاری از بیماری ها هست. و حالا بعدتر اومدن گفتن که نصف این غلات مثلا غلات کامل باشه، ولی باز هم اون خیلی اشتباه ایجاد میکنه، باز مصرف زیاد کربوهیدرات میشه. یا اینکه فرض کنید که ما اون دایتری گایدلاین برای آمریکایی ها رو که داشتیم مثلا میگفت 45 تا 65 درصد انرژی از کربوهیدرات باشه، که خب الان مطالعات مختلف نشون میدن که میتونه خیلی مضر باشه. وقتی ما میخوایم تعریف کنیم رژیم های غذایی رو بر حسب میزان کربوهیدرات، یه سری رژیم های رو داریم که رژیم های بسیار کم کربوهیدرات هستن، BLCD یا رژیم های کتوژنیک، مثلا رژیم اتکینز هم از همین خانواده است. اینها رژیم هایی هستند که کمتر از 10% کالری روزانه از کربوهیدرات تامین میشه. کمتر از 10% کالری روزانه رو برای اینکه ایده ازش داشته باشیم، مثلا کالری که یک مرد متوسط در روز مصرف میکنه حدود 2000 کیلوکالریه، 10%ش میشه حدود 200 کیلوکالری. با توجه به اینکه هر گرم کربوهیدرات 4 کیلوکالری انرژی داره، میشه یه چیز 200 تقسیم بر 4 کمتر از 50 گرم کربوهیدرات در روز. که خب این میزان مثلا شما فکر کنید که یک سهم نان و غلات 15 گرم کربوهیدرات داره، یعنی یک کف دست بدون انگشت نان، یا مثلا سه قاشق برنج، یا یه سهم میوه یه دونه سیب متوسط باز 15 گرم کربوهیدرات داره، یه لیوان شیر 12 گرم کربوهیدرات داره. پس میبینیم که میزان کربوهیدراتش خیلی محدوده، در یک وعده غذایی نباید خورده بشه، باید در طی روز تقسیم بشه. و ترجیح ما این هست که این میزان کم کربوهیدرات رو از یه مقدار لبنیات و میوه تامین بکنیم، نه از خانواده نان و غلات. گروه بعدی میشه رژیم های کم کربوهیدرات. رژیم های کم کربوهیدرات میشن رژیم هایی که بین 10 تا 26 درصد کالری روزانه از کربوهیدرات هست. رژیم های با کربوهیدرات متوسط بین 26 تا 45 درصد انرژی روزانه از کربوهیدرات، و اگر بیشتر از 45 درصد باشه اون وقت ما میگیم که رژیم پر کربوهیدرات هست. رژیم کتوژنیک پس همونطور که خدمتتون عرض کردم کمتر از 40 تا 50 گرم کربوهیدرات در روز داره. رژیم کتوژنیکی که ما در درمان استفاده می‌کنیم، مثلا در درمان اپیلپسی معمولاً حدود 5 درصد کربوهیدرات داره، یعنی در رژیم اتکینز. در رژیم کتوژنیک کلاسیک ما مثلا حدود فرض کنیم 20 گرم در روز، 30 گرم در روز بیشتر کربوهیدرات نمیدیم. در رژیم استاندارد کلاسیک بیشتر انرژی ما از چربی‌ها هست و پروتئین کافی داریم. یعنی رژیم کتوژنیک یک رژیم بسیار کم کربوهیدرات با پروتئین کافی و چربی خیلی بالا هست. رژیم کتوژنیک کلاسیک 4:1 90% کالریش از چربیه. حالا این رژیم کتوژنیک اصلا از کجا اومده و از کجا مطرح شده؟ نمیدونم که دانش عزیزان در مورد رژیم کتوژنیک چقدر هست، ولی من یه توضیح مختصری راجع به کتوژنیک، اگر رژیم کتوژنیک بخوام بدم، از زمان حضرت مسیح وقتی یه بچه رو میبردن پیش ایشون و تشنج داشته، میگفتن درمانش روزه‌داریه و دعا کردن. یعنی اثرات مثبت فستینگ بر تشنج از حتی قبل از زمان حضرت مسیح هم شناخته شده بوده. هر جا ما رژیم کتوژنیک رو داریم، بیماری هایی هستن که اثر مثبت فستینگ دیده شده بوده، اومدن رژیم کتوژنیک رو به عنوان یک فستینگ میمیکینگ دایت طراحی کردن. مثلا در سرطان به فرض الان رژیم کتوژنیک خیلی مطرحه، در درمان به ویژه برین تومورها، یعنی مثلا در درمان گلیوبلاستوما رژیم کتوژنیک بسیار موثره. قضیهش چی بوده؟ بر اساس واربرگ افکت اومدن دیدن که میتوکندری های سلای سرطانی کریسته هاشون آسیب دیدن، فقط گلوکوز رو میتونن به صورت بی هوازی مصرف کنن، که تنبادی ها رو نمیتونن مصرف کنن. پس وقتی مریض سرطانی فستینگ میگیره و سوخت بدن میره روی کتونبادی ها، باعث میشه سوخت اصلی سلولای کنسری گرفته بشه، اونها هدف گرفته میشن، به رادیوتراپی و شیمی درمانی هم حساس تر میشن و میتونه به عنوان درمان در درمان گلیوبلاستوما به کار بره. ولی خب وقتی ما فستینگ طولانی مدت میدیم، اتفاقی که میفته اینه که عضلات ویست عضلات رو داریم، عوارض مختلف رو داریم، بیمار مشکلات مختلف رو پیدا میکنه. ولی وقتی رژیم کتوژنیک رو بیمار
بیمار میدیم اثرات مثبت فستینگ رو داریم بدون اینکه عوارضش رو داشته باشیم. رژیم کتوژنیک به فرمی که ما امروزه استفاده میکنیم در سال 1921 در مایو کلینیک طراحی شد. رژیمی که استفاده میکنیم خیلی خیلی شبیه همون رژیم هست و دو سال پیش صدومین سالگرد رژیم کتوژنیک گرفته شد. بعد وقتی این رو شناختن برای درمان اپیلپسی به کار بردن، بعد یه کارگردان هالیوود که بچه خودش با رژیم کتوژنیک خوب شد اومد یه چارلی فاندیشن رو تأسیس کرد، فیلم ساخت راجع به رژیم کتوژنیک. رژیم کتوژنیک در دنیا شناخته شد و گسترش پیدا کرد. ابتدا فقط برای درمان اپیلپسی مطرح بود، هر چه زمان گذشت مطالعات بیشتری صورت گرفت و امروزه رژیم کتوژنیک در درمان بیماری های مختلف به کار میره. یکی این که روی برین خیلی تاثیر مثبتی داره، یعنی غیر از سر که خب درمانش هست و من خودم سالهاست که مرکز طبی و مطب خب بیماران اپیلپتیک روی رژیم کتوژنیک میبرم، بچه که 150 تا تشنج در روز داره میبینین روز اول فستینگ سیجر فری میشه، غیر از اون در درمان کانسر به کار میره، در پیشگیری و درمان پارکینسون، آلزایمر، بیماری های طیف اوتیسم میتونه موثر باشه، در درمان پی سی او دی به شدت موثره، در درمان دیابت تایپ 2 به شدت میتونه مؤثر باشه و به تدریج تمام بیماری هایی که اثر مثبت فستینگ توش شناخته شده بود اومدن رژیم کتوژنیک رو توش دادن و اثرات مثبت رو دیدن و امروز خب خیلی مطرحه. در رژیم کتوژنیک اتفاقی که میفته ذخیره گلیکوژن که تموم میشه، سوخت بدن به جای گلوکوز میره روی کتون بادی ها و اصلی ترین کتون بادی که توی بدن سنتز میشه بتا هیدروکسی بوتیرات هست که یک نقش عمده داره در درمان بیماری روماتولوژیک که راجعش صحبت خواهیم کرد. یه مقدار هم گلوکونئوژنز در بدن صورت میگیره در کبد، بیشتر بافت‌های بدن میتونن کتون رو به راحتی استفاده کنن و هیچ مشکلی ندارن. یک سری بافت وابسته به گلوکوز داریم مثلا سلول‌های گلبول‌های قرمز خون یا رتین که اینها با توجه به گلوکوز اندکی که در رژیم کتوژنیک مصرف میشه و همینطور گلوکونئوژنزی که صورت میگیره میتونن مصرف گلوکوزشون رو داشته باشن. حالا ببینیم که اثرات رژیم کتوژنیک چه چیزهایی میتونه باشه. یکی از نقش‌های مهمی که رژیم کتوژنیک داره اینه که میزان انسولین رو کاهش میده و میزان گلوکاگون رو افزایش میده و اینها نقش‌های مهمی دارن در درمان بیماری روماتولوژیک در مطالعاتی که صورت گرفته. اینها یعنی اثرات مستقیم رژیم کتوژنیک بر بیماری روماتولوژیک خواهند بود. یک کار مهم دیگه که رژیم کتوژنیک میکنه این کاهش وزن خیلی خوبیه که میده. یعنی اومدن یه متاانالیز انجام دادن روی 60 تا رژیم مختلف، ترایال رژیم که صورت گرفته بود و دیدم ویت لاس که صورت میگیره، خب اولین اتفاقی که میفته اینه که اون سطح انسولین کاهش پیدا میکنه. انسولین بالا در بیماری روماتولوژیک میتونه خیلی نقش مهمی داشته باشه و این کاهش انسولین در رژیم کتوژنیک به شدت موثر هست. همینطور رژیم کتوژنیک روی التهاب سیستمیک خیلی خیلی موثره، یعنی روی تولید سایتوکاین های پرو و آنتی اینفلاماتوری میتونه تاثیر داشته باشه که سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری رو کاهش بده و سایتوکاین های آنتی اینفلاماتوری رو افزایش بده. رژیم کتوژنیک به صورت مستقیم از سه تا مکانیزم عمل کردش رو انجام میده: کاهش انسولین، ترشح سنتز بی اچ بی همون بتا هیدروکسی بوتیرات که گفتیم اصلی ترین کتون بادی که در رژیم کتوژنیک ترشح میشه و افزایش گلوکاگون، و همینطور چون که ویت لاس رو ما داریم اثرات مثبت ویت لاس رو هم روی هم التهاب و هم روی کاهش علائم بیماری های روماتولوژیک میبینیم. توی این اسلاید داریم ملاحظه میفرمایین که رژیم کتوژنیک وقتی که افزایش سنتز بتا هیدروکسی بوتیرات رو انجام میده میاد تولاک رسپتور 4 رو ساپرس میکنه و بنابراین میتونه روی ساپرس بیماری روماتولوژیک نقش داشته باشه. اثرات دیگه داره که توی اسلاید بعدی خواهیم دید که ریز اونجا صحبت میکنم، و ترشح سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری مثل TNF آلفا، IL-6، IL-12 و IL-1 رو هم کاهش میده. از طریق کاهش وزن میتونه روی فعال شدن ماکروفاژها نقش مهاری داشته باشه و باز هم تولید سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری رو کاهش بده. از طریق افزایش گلوکاگون باز میاد تولید سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری رو کاهش میده، به ویژه IL-17. خب میدونیم که TH17 در بیماری های اوتوایمیون به شدت درگیره و هر چیزی که بیاد IL-17 رو کاهش بده میتونه به کنترل بیماری کمک کنه و سایتوکاین های آنتی اینفلاماتوری مثل اینترلوکین 10 رو افزایش گلوکاگون افزایش میده تولیدش رو، و کاهش انسولین هم باعث کاهش سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری خواهد شد. اینجا ملاحظه میکنین که انسولین غیر از کاهش اون سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری
کاری که میکنه لپتین رو هم کاهش میده. لپتین سایتوکاینی که از بافت آدیپوز ترشح میشه، بنابراین خیلی آدیپوکاین ویژه و خاصی هستش و اون کاهش وزن ناشی از کیدی هم میتونه لپتین رو کاهش بده. بتا هیدروکسیبوتیرات از دو طریق کارش رو انجام میده. یکی این که میاد سنتز ماکروفاژها و نوتروفیل ها رو مهار میکنه، سنتز آیلبان رو از ماکروفاژها و نوتروفیل ها مهار میکنه، و نکته دیگه کاری که انجام میده بقیه سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری رو هم کاهش خواهد داد. گلوکاگون رو هم خدمتون گفتم که اثرات متعدد روی سیستم ایمنی داره. گلوکاگون عملکردش رو بیشتر از طریق CAMP، مسیر CAMP انجام میده که CAMP در بافت‌های مختلف میتونه نقش‌های مختلف داشته باشه. روی دندریتیک سل‌ها میتونه اثر بکنه، ساپرس بکنه پرو اینفلاماتوری مدیاتورها رو، پرولیفریشن تی سل‌ها رو کاهش میده و همینطور تولید آیل 2 رو کاهش میده. بیشتر اون محیط سایتوکاینی رو میبره به سمت TH2، اون تی نیو رو میبره به سمت تولید TH2 که باعث میشه IL-4 و IL-5 تولیدشون افزایش پیدا بکنه و همینطور تکثیر سلولهای عضلانی صاف رو کاهش میده. این اثر مثلا در آتروسکلروز هم میتونه مهم باشه. حالا میرسیم به مبحث کاردیوواسکولار دیزیز در بیماری های روماتولوژیک. غیر از اینها که گفتیم که اثر مستقیم بود، خب کتوژنیک دایت میتونیم بگیم که قوی ترین رژیم و اصلی ترین رژیم هست بجز اعمال جراحی برای کاهش وزن که میتونه وزن رو کاهش بده. اون کاهش وزن سیگنیفیکنتی که به وجود میاد هم از نظر مکانیکی هم از نظر بایوشیمیایی میتونه در درمان بیماری روماتولوژیک مؤثر باشه. کاهش وزن باعث میشه که باری که روی مفاصل هست کاهش پیدا بکنه و از طرف دیگه التهاب سیستمیک و موضعی رو هم هر دو رو کاهش خواهد داد. اگر سرعت من زیاده به من تذکر بدین لطفاً که من سرعت رو کمش کنم، چون دلم میخواد به پرسش و پاسخ برسیم، دارم اینقدر سریع بیان میکنم. خوبه، خیلی ممنون کنم دکتر. خواهش میکنم، خواهش میکنم. در مطالعات مختلفی که انجام شده و روی تعداد زیاد بیمار میبینین که یه متاآنالیزی بوده روی 53 تا مطالعه انجام شده، 68,000 پارتیسیپنت توی مطالعات بودن و دیدن رژیم هایی که فت بالاتر دارن و کربوهیدرات پایین تر میتونه بهترین روش کاهش وزن باشه و حفظ وزن. و یه چیزی رو فقط باید حواسمون باشه که در بیماری های روماتولوژیک اینجا اون کاهش وزنی که خواسته هست و ناشی از رژیم غذایی برای ما مطلوبه، برای اینکه این کاهش وزنی که تو رژیم کتوژنیک صورت میگیره فقط کاهش چربیه، عضلات حفظ میشن و چیزی هست که به نفع بیماره. ولی یه وقتا ما در بیماری های روماتولوژیک مثلا کمبود میکرونوتریئنت ها رو داریم، کاشکسی رو داریم، کاهش وزن ناخواسته رو داریم و اون کاهش وزن اصلا مطلوب ما نیست. اون چیزی که خب از دست دادن عضلات همراهه، با از دست دادن آب بدن همراهه و باید بین این دو تا افتراق قائل بشیم. در مطالعه دیگه که انجام شده، باز یه مطالعه رتروسپکتیو بوده که روی 178 تا بیماری که RA داشتن بررسی شده و دیدن که افرادی که اضافه وزن داشتن یا چاق بودن و تونستن بیشتر از 5 کیلوگرم وزنشون رو کم بکنن، 3 برابر اونهایی که کاهش وزن نداشتن علائم RA توشون بهبود پیدا کرده. همینطور در مورد سوریازیس آرترایتیس ما این رو داشتیم که وقتی وزن رو کاهش دادن علائم خیلی خیلی بهتر شده. در بیماری مختلف اینو بررسی کردم، مثلا در استوآرتریت که در زانو هست دیدن رژیم های کم کربوهیدرات خیلی خوب میتونه درد رو در این افراد کاهش بده. مطالعاتی اومدن بررسی کردن روی رژیم های آنتی اینفلاماتوری. اولا اینکه خیلی جالبه که وقتی متاآنالیز ها رو ملاحظه میکنی که مطالعات مختلف رو آوردن، در تمام مطالعاتی که اومدن دایت رو در بیماری های روماتولوژیک بررسی کردن، اول یه دوره 5 تا 7 روزه فستینگ دادن. حالا فستینگ خودش تعریفش متفاوته. فستینگی که توی این مطالعات آوردن بیشتر تعریفش کالری رستریکشن بوده، یعنی کالری های زیر 800 کیلوکالری در روز. ولی حالا ما فستینگ های مختلف داریم، مثلا آلترنت دیت میتونه باشه، یه روز در میون افراد فست بشن، فستینگ های طولانی مدت میتونیم داشته باشیم، فستینگ 16-8 میتونیم داشته باشیم، مثلا افراد 16 ساعت در روز نمیخورن 8 ساعت میخورن. یعنی فستینگ یه ترم کلیه که تعاریف مختلف داره. ولی در بیشتر مطالعاتی که روی رژیم غذایی در آرتروماتوئید صورت گرفته، اومدن یه دوره مثلا 5 تا 7 روزه یکی از انواع فستینگ رو دادن، بعد مثلا اومدن رژیم گیاهخواری دادن، مثلا اومدن رژیم وگن دادن، اومدن رژیم مدیترانه‌ای دادن، اومدن رژیم کتوژنیک دادن و همه اینها رو تحت تعریف رژیم‌های آنتی اینفلاماتوری گرفتن.
و دیدن موادی مثل گوشت قرمز، مثل نمک یا همون چیزهایی که در رژیم غذای غربی هست به شدت اومده التهاب رو تحریک کرده و چیزهایی مثل میوه، سبزیجات و ماهی اثرات خیلی زیادی داشته روی اینکه اثرات آنتی انفلاماتوری داشته باشه و التهاب رو سرکوب بکنه. یه مطالعه‌ای که اومدن انجام دادن دیدن که فستینگ مکمل امگا 3 و مکمل ویتامین دی به شدت علائم آر ای رو کاهش داده. فستینگ و کالری رستریکشن الان خیلی خیلی مطرحن، حتی در مباحثی مثل لانجویتی، یعنی اون چیزی که افزایش هلث اسپن هست، این که ما سن بالاتر عمر بکنیم ولی خیلی سالم، یعنی نه فقط طول عمرمون افزایش پیدا کنه که طول عمر سالممون افزایش پیدا کنه، و به شدت در اون مباحث هم فستینگ و کالری رستریکشن الان مطرحه. اومدن دایت های مختلف رو در آرتریتومتوید بررسی کردن و دیدن، حتی اومدن فستینگ ماه رمضان رو بررسی کردن و دیدن که خب فستینگ ماه رمضان هم میتونه باعث کاهش خشکی صبحگاهی بشه، میتونه ناتوانی فانکشنال رو میزانش رو کم بکنه، و اگر بخوایم خلاصش بکنیم پس مطالعات مختلف بیشتر به نفع این بوده که فستینگ باعث کاهش علائم و بهبود علائم بیماری های روماتولوژیک میشه. براتون توضیح دادم که هر جا ما اثر مثبت فستینگ رو دیدیم، اثر مثبت کتوژنیک دایت رو هم به عنوان یک فستینگ میمیکینگ دایت میتونیم ببینیم. پس میبینیم در بیماری های روماتولوژیک مطالعات مختلف به نفع اینه که کیدی میتونه مؤثر باشه و بهبود ببخشه. یکی از بیماری های دیگه که خیلی روش بررسی صورت گرفته روی بیمارانی هستن که سوریازیس دارن و آرتریت ناشی از اون. در این بیماران دیدن معمولا ما مقاومت به انسولین رو داریم، اجزای سندروم متابولیک رو مشاهده میکنیم، و بعد دیدن که وقتی میایم رژیم کیدی رو میدیم اون ویت لاسی که اتفاق میفته و اون کنترل سیستم ایمنی میتونه باعث بشه که بیماری بهتر بشه و به درمان‌های دارویی هم بهتر پاسخ بده. یه نکته خیلی مهمی که ما داریم، مطالعات مختلف نشون میدن که ریسک کاردیوواسکولار دیزیز و اون ریسک فاکتورهای مختلفی که مربوط به بیماری قلبی عروقیه تر بیماری‌های روماتولوژیک بیشتره در افرادی که بیماری روماتولوژیک دارن. حالا ببینیم که رژیم کتوژنیک روی ریسک فاکتورهای بیماری قلبی عروقی چه اثری میتونه داشته باشه و آیا از این جنبه هم میتونه به ما کمک بکنه یا نه. اومدن بررسی کردن رژیم کتوژنیک رو در بیماری‌های مختلف یا حتی افراد سالم و دیدن تأثیراتی که می‌ذاره، باعث بهبود وزن بدن میشه، بی ام آی رو بهبود می‌بخشه، دور شکم رو کاهش میده، فشار خون رو کاهش میده، تریگلیسیرید رو خیلی خیلی خوب کم می‌کنه. یعنی من خودم تو کلینیک در یک دوره 2 ماهه حتی شده تریگلیسیرید 700 رو رسوندیم به 70 واقعا با رژیم کتوژنیک، چون تریگلیسیرید متأثر از کربوهیدراته. وقتی ما کربوهیدرات رو به شدت محدود می‌کنیم تریگلیسیرید خیلی سریع جواب میده. قند ناشتا خیلی خوب بهبود پیدا میکنه. هموگلوبین ایوانسی در مدت زمانی حتی کمتر از 3 ماه که ما انتظار داریم بهبود پیدا میکنه. سطح انسولین پلاسما، سطح CRP کاهش پیدا میکنه و در بیشتر موارد سطح HDL افزایش پیدا میکنه. اگر ما رژیم رو خوب تنظیم کنیم و چربی‌های مفید توی رژیم، مثلا منابع امگا 3 رو خوب بگنجونیم، HDL هم معمولا افزایش پیدا میکنه. پس دیدیم که رژیم های کتوژنیک میتونن در کاهش ریسک بیماری های قلبی عروقی در بیماران روماتولوژیک هم نقش داشته باشن و یکی دیگه از علائم اون رو بهبود ببخشن. تا اینجا از رژیم های کم کربوهیدرات صحبت کردیم، ولی نباید غفلت کنیم از یک نوع رژیم دیگه که توی بیماری های روماتولوژیک خیلی بررسی شده و اثرات مثبتش دیده شده. رژیم مدیترانه ارتباطش با التهاب خیلی خوب بررسی شده. رژیم مدیترانه یک رژیمی هست که خب بیشتر در همون منطقه مدیترانه استفاده میشه، رژیم سالمی شناخته میشه، در پیشگیری و درمان بیماری ها به کار میره. تاکیدش روی دریافت میوه ها، سبزیجات، روغن زیتون و مصرف خیلی کم گوشت قرمز، یعنی گوشت قرمز خیلی محدود میشه، تاکید بیشتر روی گوشت سفیده. و اینکه مطالعات نشون دادن که اگر رژیم مدیترانه رعایت بشه معمولا تاثیر مثبت روی بیماری قلبی عروقی، روی دیابت، روی آرتریت، همینطور روی بیماری هایی مثل کانسر میتونه تاثیر مثبت داشته باشه. مهمترین جزء رژیم مدیترانه همونطور که گفتیم خب روی اجزای گیاهی تاکید میکنه، مثلا غلات کامل رو توش داره، میوه و سبزیجات فصل و تازه رو داره، زیتون و روغن زیتون یک نقش عمده در این رژیم داره، لبنیات کم چرب تا یه حدی میتونه استفاده بشه، روی دریافت ماهی خیلی تاکید میشه، مرغ گاهی مصرف میشه و دریافت گوشت قرمز خیلی کمه، تخم مرغ در حد حدود 4 تا در هفته استفاده میشه،
و حالا در کشورهایی که مصرف شراب قرمز وجود داره، سطوح کم تا متوسط شراب قرمز هم در این رژیم به خاطر رزوراترولی که داره شراب قرمز میتونه صورت بگیره. میزان چربی این رژیم حدود 25 تا 35 درصد هست که 8 درصد یا کمتر میتونه از چربی های اشباع استفاده بشه. کاری که رژیم مدیترانه‌ای میکنه در کاهش التهاب از طریق چند تا جزء مهمی هست که این رژیم داره. اولا اینکه خب میزان نمکش کمه، یعنی یه مقدار نزدیکه به دش دایت و میزان دریافت نمک رو کم میکنه. مواد معدنی و ویتامین ها به هوای اون استفاده از میوه و سبزی تازه‌ای که صورت میگیره، مصرف آجیلی که توی این رژیم داره، میزان مواد معدنی و ویتامین ها توش خوب هست و اثرات مثبت روی سیستم ایمنی داره. خب میدونیم که روغن زیتون به هوای موفایی که داره، اسیدهای چرب تکثیر اشباعی که داره، یه اثر آنتی اینفلاماتوری خیلی خوب داره و اون سایتوکاین های پرو اینفلاماتوری رو کاهش میده. اون موادی که توی رژیم مصرف میشه پلیفنول های مختلف داره و لایکوپن این رژیم هم زیاده به هوای اون میوه ها و سبزیجات قرمز رنگی که توی رژیم مصرف میشه، که لایکوپن یکی از مواردی هست که خب الان مکملش هم هست، یا اون آب گوجه فرنگی که به صورت نوشیدنی تو کشورهای مختلف خیلی رایجه، اثر آنتی اینفلاماتوری خیلی خوبی داره. پس به نظر میرسه که کمک رژیم مدیترانه‌ای به درمان‌های فارماکولوژیک میتونه در بیماری‌های روماتولوژیک مثل آرتریت روماتوئید یا لوپوس تاثیر داشته باشه. این اثر میتونه در پیشگیری، درمان و همینطور کاهش علائمی مثل درد باشه، فعالیت فیزیکی رو افزایش بده و این نتایج رو ملاحظه کردیم. اینجا هم داریم مکانیزم‌های مختلف رژیم مدیترانه‌ای رو می‌بینیم. از طریق پلی‌فنول‌های زیادش میتونه روی سیستم ایمنی تاثیر داشته باشه، لایکوپنش میتونه 17 رو ساپرس بکنه. گفتیم مواد معدنی و ویتامین های خوبی داره که استرس اکسیداتیو رو کم میکنه، سایتوکاین های پر اینفلاماتوری رو مهار میکنه و امگا 3 خیلی خوبی که این رژیم داره و همینطور اسیدهای چرب موفایی که داره، همه اینها باعث میشن که التهاب کاهش پیدا بکنه. اینجا مقایسه‌اش رو با رژیم غذایی غربی داریم، میبینیم که خب کاملا متفاوته. هرچی که اون رژیم باعث افزایش ریسک بیماری های مزمن میشه، این رژیم میتونه باعث حفاظت بشه. خب حالا ما اینجا از دو تا رژیم صحبت کردیم، حالا چی کار کنیم؟ به نظر میرسه که این رژیم ها هر دو مؤثرن ولی با هم متفاوتن. یه اتفاق خیلی جذابی که در یک دو سال اخیر افتاده، فیلدیه که خب من خودم به شخصه خیلی بهش علاقه مندم، حتی دارم رژیم کتوژنیک بچه های اپیلپتیک رو میبرم به این سمت و الان در حال حاضر پرپوزال 3 تا پایان‌نامه بچه های دانشکده رو همین رژیم کتوژنیک مدیترانیان یا مدیترانیان کتو نوشتیم که بیایم توی بیماری های مختلف بررسی کنیم. کامبینیشن این دوتا رژیم با همه که کاملا امکان پذیره. ما میایم اجزای مفید هر دوتا رژیم رو با هم میگیریم و در نتیجه نتایج مثبت هر دوتا رژیم رو در بیماری های روماتولوژیک میتونیم مشاهده بکنیم. ما در رژیم مدیترانه ای موادی داریم که منبع خوبه که تنبادی ها میتونن باشن. ما تو این رژیم خب سبزیجات غیر نشاسته ای رو داریم که تو رژیم کتوژنیک رو هم داریم. تو رژیم کتوژنیک ما کره رو داریم که حالا تو رژیم مدیترانه ای کمتر، تخم مرغ تو هر دو تا رژیم داریم، روغن زیتون رو داریم، آووکادو رو به عنوان یک میوه چرب خیلی خوب داریم. ما 3 تا میوه چرب داریم که در رژیم کتوژنیک و مدیترانه هر دو میتونن استفاده بشن، آووکادو، نارگیل و زیتونه، که اینها خیلی اثرات مثبت آنتی اینفلاماتوری دارن. گردو و دانه ها و آجیل ها رو در هر دوتا رژیم داریم و کره اونها رو، که اینها باز اثرات آنتی اینفلاماتوری دارن. پس ما میتونیم دوتا رژیم رو با هم میکس کنیم. رژیم مدیترانه ای کربوهیدراتش از رژیم کتوژنیک بیشتره، کربوهیدرات رژیم مدیترانه ای رو کمش میکنیم، ولی تأکیدمون رو مثلا روی پروتئین های رژیم میبریم روی ماهی که توی رژیم مدیترانه خیلی سیگنیفیکنته. مصرف مرغ به صورت متوسط و مصرف گوشت قرمز رو کم میکنیم و اینجوری میتونیم هر دوتا رژیم رو میکسش بکنیم. یه کار دیگه ای که میتونیم بکنیم اینه که از منابع چربی های متوسط زنجیره استفاده کنیم، مثل روغن نارگیل. MCT ها کتوز بالایی ایجاد میکنن. روغن های MCT چه به صورت تجاری که فروخته میشن، چه به صورت منابع اون مثل نارگیل، میتونن در رژیم کتوژنیک و رژیم کتوژنیک مدیترانه به ما به شدت کمک کنن. پس کامبینیشن این دوتا با هم کمتر از 30 گرم کربوهیدرات در روز داره، اثرات کتوژنیک رو داره، ولی مواد مفید رژیم مدیترانه ای رو هم داره.
اینجا این عکس رو براتون گذاشتم که اون اشتراکات و اختلافات رو ملاحظه بفرمایید. ما در رژیم مدیترانه‌ای گفتیم غلات کامل رو به فرض داریم، یا میوه ها در رژیم مدیترانه‌ای زیاد استفاده میشن. میوه ها کربوهیدراتشون بالاست. ما در رژیم کتوژنیک بیشتر از سبزیجات غیر نشاسته ای استفاده میکنیم، یا میوه هایی که چربن یا کربوهیدراتشون کمه مثل خانواده بری. بقیه میوه ها رو نمیتونیم به میزان زیاد استفاده بکنیم. از اون ور تو رژیم کتوژنیک معمولا گوشت قرمز رو داریم. در یک رژیم کتوژنیک کلاسیک حتی ما ممکنه سوسیس کالباس بذاریم، ولی در رژیم مدیترانین کتو ما چیا رو داریم؟ ماهی یک جزء عمده هست که امگا 3 رو میبره بالا، روغن زیتون و زیتون رو داریم، آجیل ها رو داریم، تخم مرغ رو میتونیم استفاده بکنیم، سبزیجات غیر نشاسته ای رو داریم، سبزیجاتی که ریشه ای نیستن، و همینطور میتونیم آووکادو رو داشته باشیم و منابع رزوراترول رو استفاده بکنیم. باز اینجا ملاحظه میکنین که در رژیم مدیترانه روتین این میزان کربوهیدرات و چربی درصدش به هم خیلی نزدیکه. در رژیم کتوژنیک نه، درصد چربی خیلی بیشتره. وقتی مدیترانین کتوش میکنیم کربوهیدرات رو میاریم پایین، ولی چربی ها رو از منبع مدیترانه ای استفاده میکنیم. اینجا هم در این اثرات مختلف رژیم مدیترانین کتو رو میبینین که استیتیو استرس رو مهار میکنه، التهاب رو مهار میکنه، گلوتامات رو کاهش میده و اثرات مفید خودش رو به این طریق نشون میده. این فیل تقریبا جدیده، داره روش خیلی کار میشه، خیلی پرامیسینگ هست توی بیماری های مختلف. فکر کنم صدای یکی از عزیزان اشتباه هم بازه. بله خان بیتو شما بفرمایید. خواهش میکنم. و نهایتاً رسیدیم به آخر ماجرا که زمان خوب هم داشته باشیم برای سوالات شما عزیزان. اگر بخوایم تمام مبحثی که خدمتتون عرض کردم جمع‌بندیش بکنیم، دیدیم که با توجه به مشکلات مختلفی که در بیماری‌های روماتولوژیک داریم، مثل اضافه وزنی که داریم، مثل وضعیت اکسیدانی که داریم، مثل التهابی که وجود داره، مثل بالانس سیستم ایمنی که به سمت TH1 و TH17 هست، تمام این مشکلاتی که داریم به نظر میرسه که رژیم کتوژنیک ترکیبش با رژیم مدیترانه ای از طرق مختلف، هم اثرات مستقیمش مثل کاهش انسولین، مثل افزایش گلوکاگون، مثل تولید بتا هیدروکسی بوتیرات میتونه اثرات مستقیم داشته باشه روی کاهش اینها. حتی رژیم کتوژنیک میتونه مایکروبایوت های روده رو به نفع کاهش بیماری های روماتولوژیک، به نفع کنترل التهاب تغییر بده، و این هم یک اثر خیلی مهمش هست که خب بازم جزء هات تاپیک ها حساب میشه. و ما میتونیم اثرات مثبت رژیم مدیترانه رو کنارش داشته باشیم، مثل امگا 3 که زیاد داریم توی این رژیم، مثل موفای که زیاد داریم، اون زیتونی که زیاد داریم، و همه اینها به نفع پیشگیری و درمان بیماری های روماتولوژیک میتونه باشه. ببخشید که من خیلی سریع صحبت کردم، هر سوالی باشه در خدمتتون هستم. خیلی متشکرم، ممنون خانم دکتر. خیلی بحث جالبی در واقع طرح بحث شد، بیشتر تا اینکه حالا ما ابهاماتمون برطرف شده باشه، در واقع یه سری یه دنیای جلومون باز شد که باید که بیشتر روش کار بکنیم و بیشتر بشنویم و بیشتر مطالعه بکنیم. قابل توجه همکارانی که حالا خصوصا خانم دکتر موسوی که خیلی به بحث تغذیه در بیماری روماتولوژیک خیلی علاقه داشتند و دنبال یک فضایی برای تحقیق و اینا بودن، حالا ما حقیقتش اینه که از بابت بیمار، خب تعداد بیماری تو کلینیکای ما مجموعه همکاران هستش به خاطر اینکه مرکز ارجایی هستیم، و بنابراین خیلی راحت میتونیم کیس سلکشن خیلی خوبی داشته باشیم برای رژیم‌های مختلب، مقایسهشون با هم و کارهای تحقیقی که توی این زمینه میشه انجام داد. از طرفی هم در واقع خیلی مورد سوال قرار میگیریم. خب حالا هم بیماران و والدین و اینا هم تو اینترنت چیزای مختلفی میخونن که بالاخره غلط و درست معمولا مخلوط هستش، خیلی ممکنه بیس علمی نداشته باشه، بعضا بیس تجاری ممکنه داشته باشه، و ما هم خب خیلی نمیتونیم تو این زمینه بحث جامعی یا پاسخ مناسبی به سوالات بدیم. حالا من برای شروع بحث خانم دکتر با اجازهتون یکی دو تا نکته رو مطرح میکنم، نمیخوام الان جواب بدید، فقط طرح بحث هست و بعد حالا آقای رئیس کرمی هم میخوان کامنت بدن ایشون رو بشنویم، و بعد اگر احیانا شما در آخر همه رو پاسخ بدید شاید بهتر باشه که همه همکارا فرصت داشته باشن سوالاتشون رو مطرح کنن. ما یکی از مشکلاتمون این در واقع سوال نیست، ولی یکی از مشکلاتمون اینه که
یه بیماری مزمنی داریم که بیماری‌های مزمنی داریم که 3 ماه، 6 ماه، 1 سال، 2 سال و حتی تا چندین سال ممکنه طول بکشه و خب بالاخره روی به خاطر التهابی که وجود داره روی فعالیت بچه تاثیر میذاره، روی تغذیه بچه تاثیر میذاره و روی در واقع حتی حالا اگه همه اینا مناسب باشه چیزی که میخوره ممکنه به دلیل التهابی که داره اصلا جذب مناسبی نداشته باشه. از یه طرف هم بالاخره در سن رشد هست، ما اگه بخوایم محدودش کنیم که این رو کمتر بخور اون رو بیشتر بخور، یه خورده رشدش اختلال ایجاد میکنه و از طرف دیگه هم بالاخره نمیخوایم این القا بشه به کودک که بیماری داره که محدودیتایی برایش ما خیلی برامون مطلوبه که در اولین فرصت کودک به زندگی عادیش برگرده، احساس تفاوت بین خودش و بقیه بچه‌ها نداشته باشه. خب این بحث تغذیه، این که ما خیلی بخوایم محدود کنیم یا خیلی بخوایم دست باز بذاریم که هر چه خواستن بخورن، این واقعا یه چالشی هستش که ما باش روبرو هستیم. نکته دومی که می‌خواستم در واقع بگم و حالا حتما شما این رو خواهش هم اینه که یه راهنمایی بفرمایید، اینه که بالاخره بیماران هم به دلیل وضعیت اقتصادی که خب داریم خب خیلی ممکنه مناسب نباشن، نتونن یه رژیم خاصی رو مثلا برای مدت طولانی ادامه بدن و همین که سخت براشون تنظیم، خیلی علاقمندم والدین که بگن این دارو رو بخور روزی یه بار دو بار یا مثلا نمیدونم یه روز درمیون این دارو رو بخور، اونطوری خیلی راغب ترن. آیا واقعا این برای این فکری شده و تو این رژیم ها و خصوصا اون بحث اومگا 3 و اومگا 6 که گفتید دارویی هستش که این رو در واقع بتونه جایگزین بکنه و یا حداقل یه خورده بیمارانی که محدودیت تهیه رژیم های مختلف رو دارن در واقع تامین بکنه؟ من در خدمت آقای دکتر رئیس کرمی باشیم، بعد من سوالات چت رو هم حالا همزمان شما هم ببینید، منم سعی میکنم یه جمع‌بندی بکنم. آقای دکتر رئیس کرمی در خدمت شما هست. بله سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستان، خیلی ممنون از خانم دکتر استفاده کردین. یک سوال اول من رو در واقع به نوع شما مطرح کردید، اینکه ما بالاخره در حوزه کودکان یه مقداری از نظر دادن رژیم های سخت در واقع نمیتونیم این کارو بکنیم، حالا چه به لحاظ سنی که بچه‌ها قرار دارن در رشد و نمو و چه به لحاظ اینکه اصلا عملی باشه و چه به لحاظ اینکه خدمت شما عرض کنم که اون بحث روحی روانی که ممکنه برای این بچه‌ها پیش بیاد و این رژیم های اینطوری بین سفت و سخت واقعا کار سختیه تو بچه‌ها. این نکته بعدی که حالا هم مرتبط با کل بحثمون هست اما مرتبط با حالا این عنوان خاصمون شاید نباشه، ما به کرات مواجه میشیم با سوالاتی که در واقع مردم راجع به بحث غذاهای سرد و غذاهای گرم و حالا مثلا میزنن که مثلا خیلی مشخص که مثلا تا یه خیار میخوره بچه‌مون علائم مفصلیش برمیگرده یا مثلا لبنیات بخوره یا نخوره، خیلی خیلی زیاد این سوال میشه و خب ما هم در مورد کودکان واقعیت اینه که جوابی حالا هم نداریم هم جواب خاصی نمیدیم، یعنی ما محدودیتی معمولا برای بچه‌ها ایجاد نمی‌کنیم، مخصوصا که حالا چون کورتون هم می‌خورن، از اون طرف باید منابع ویتامین دی و کلسیم کافی داشته باشن، از اون طرف هم سوال خانواده ها سوال بر اساس مطالبی که سنتی از قدیم تو خانواده ها بوده یا مطالبی که حتی همین الان می‌خونن مکررن سوالو می‌کنن و بحث غذاهای سرد و گرم رو مطرح می‌کنن. این هم میخواستم ببینم خانم دکتر اصلا چقدر موافقن و موضوع چقدر در واقع تو این بحث میتونه اجرایی باشه. خیلی ممنون. خیلی متشکرم. خانم دکتر اصلانی هم یه سوال مشابهی پرسیدن که آیا این که پروتئین های حیوانی باعث ایجاد التهاب میشه و بیماران رو محروم بکنیم یا محدود بکنیم لبنیات ها، این هم باز هم سوال به نوعی بود که سوالی آیت رئیس کردن. خانم دکتر میخواین این دو سه تا نکته شما بفرمایید تا همکار دیگه اگر سوالی داشتن در خدمتتون. آیا چه سوالی که فرمودین خیلی سوال خوبی بود، برای اینکه خب ما اینجا خیلی MP3 صحبت کردیم و نکته‌ای که در مورد رژیم‌های کتوژنیک وجود داره اینه که اولا برای شروعش ما یه غربالگری خیلی شدید داریم، یعنی من هیچ بچه‌ای رو مثلا بدون اینکه MSMS براش انجام بشه حتما غربالگری متابولیک رو براش انجام میدم که فتی اسید اکسیدیشن دیزوردر نداشته باشه، کارنیتینش مشکل نداشته باشه، مشاوره قلب براش انجام میشه، مشاوره کلیه انجام میشه، سونای کلیه داریم، یعنی
رژیم کتوژنیک یک رژیم درمانیه که میتونه خطرناک باشه اگر در کیس مناسب صورت نگیره. یکی این نکته است. یکی اینکه رژیم کتوژنیک یک سبک زندگی طولانی مدت نیست. یعنی ما کاری که میکنیم ممکنه یک دوره کتوژنیک رو به بچه‌ها بدیم. وقتی که منو متنوع باشه و توضیح کافی داده بشه و اون هنر آشپزی هم به خانواده یاد داده بشه، معمولاً میتونن رعایت کنن. چون ما 7 سال هاست که هفته چند تا بچه رو میبریم روی رژیم کتوژنیک به خاطر سرک مجبور بوریم. یعنی اون کتوژنز رو باید داشته باشیم و واقعا خوب انجام میدن. ولی برای یه چیزی مثل بیماری روماتولوژیک ما به تدریج میبریمش روی رژیم لو کرب که اونی که گفتم 10 تا 26 درصد از کالریه و نهایتا چیزی که روش میمونیم رژیم با کربوهیدرات متوسطه. یعنی چیزی که بین 26 تا 45 درصد کالری از کربوهیدراته. یعنی مثلا تو هر وعده ما 2 تا کف دستمون رو داریم، یا مثلا 6 تا قاشق برنج رو میتونیم داشته باشیم، 3 تا بیسکویت ساق طلایی رو مثلا تو میان وعده داریم. یعنی اون چیزی که روش میمونیم رژیم با کربوهیدرات متوسطه که فیزیبله. این از جهت اینکه هر دو استاد بزرگ با درست فرمودن برای بچه‌ها باید ملاحظاتی رو در نظر بگیریم. من رژیمایی که بچه مرکز طبی میدم واقعا آووکادو توش نمیذارم، چیزی نمیذارم که خانواده بخواد اصلا اون پدر فکر کنه که من برای بچه‌ام بعد اینو تامین میکردم و نتونستم تامین کنم. یعنی ما اصلا کتابهایی داریم که رژیم کتوژنیک اقتصادیه، یعنی اصلا رسیپی رژیم کتوژنیک مثلا، یعنی واقعا تقسیم بندی قیمتی داره و میشه تو جوری طراحی کرد که به اون سطح اقتصادی بخوره. این واقعا قابل حل و قابل انجامه. در مورد طب سنتی و غذاهای سرد و گرم، من چیزی که حقیقتا به مراجعه میگم در کتابهای طب نوین ما این قضیه نیست و من دانشش رو ندارم. یعنی واقعا هم حقیقتا دانشش رو ندارم که بخوام راهنمایی کنم. ولی روی لبنیات الان در تمام دنیا خیلی بحثه. یعنی حتی تو همون مبحث لانجویتی که گفتم، باز مبحث داغ روزه و دکتر ویلت و تیمشون یه ریویو نوشته بودن روی قضیه نواخر. من هاروارد پیش دکتر ویلت یه مقطعی پیش دکتر ویلت بودم و خیلی خوب تو این زمینه صاحب نظرن در زمینه تغذیه. به نظر میرسه که یه چیزی در حد 2 سهم لبنیات در روز اوکی به نظر میرسه. یعنی یه کلسیم مناسبی رو دریافت میکنیم، ولی عوارضی که مترتبن بر مصرف لبنیات خب باهاش مواجه نمیشیم. و اون چیزی هم که در مورد پروتئین های حیوانی گفته میشه، پروتئین های حیوانی مثل گوشت قرمز منبع بالای بی سی دبل ای هستن و اسیدهای آمینه که بی سی دبل ای دارن، اینها خب یه خورده حتی روی لایف اسپن هم تاثیر میذارن، طول عمر رو کم میکنن. یعنی ما باید رژیم هایی رو به سمتی ببریم که پروتئینشون یا بیشتر گیاهی باشه، که الان خب پروتئین های گیاهی خیلی خوبی هی داره معرفی میشه، مثل همین کینووا و سویا که از قدیم پروتئین گیاهی کامل بود. و اینکه بریم مثلا روی گوشت های سفید، روی ماهی، مصرف گوشت قرمز رو کم کنیم که این مواجهه با پروتئین های حیوانی که بی سی دبل ای بالا دارن کم بشه. من سوالاتی که الان پرسیده شد پاسخ دادم؟ چیزی جان انداختم؟ خیلی ممنون، متشکرم. اگر نمیدونم حالا چون اسم دارو وقتی مطرح بشه ممکنه یه جنبه تبلیغاتی هم پیدا کنه. بحث اومگا که حالا بالاخره ما ترکیبات اومگای زیادی تو بازار داریم، آیا واقعا ترکیبی هستش که این نسبت اومگا 3 به اومگا 6 رو در واقع مناسب باشه و بتونیم توصیه بکنیم به بیمارا؟ ترکیب همونه که تو مکمل دیگه اومگا 6 رو نذاریم، اومگا 3 رو فقط بدیم. برای اینکه ما از منابع غذاییمون به ویژه روغن‌های گیاهیمون به شدت داریم اومگا 6 دریافت می‌کنیم. بنابراین عملا نیاز به دریافته، مثل مثلا ویتامین ای رو که ما از روغن‌های گیاهی داریم دریافت می‌کنیم، بنابراین معمولا نیاز به مکمل ویتامین ای نیست. ولی مکمل اومگا 3 رو در افرادی که ماهی مصرف نمی‌کنن، غذاهای دریایی نمی‌خورن، یا مثلا گردوی مناسب هم دریافت نمی‌کنن، میشه مکمل مثلا اومگا 3 رو در حد 1 گرم در روز داد، حالا بدون اشاره به اسم برنده خاص. بله، خیلی متشکرم، ممنون. همکارای دیگه اگر سوالی دارن یا کامنتی دارن مطرح بکنن. من باز به عنوان یه کامنت میگم تا حالا همکارا اگر نظری دارن بفرمایند. ما بیمارانمون چند دسته میتونیم تقسیم بکنیم، حالا خصوصا چون بحث جیایی حالا بیشتر مطرح هست. تو خود جیایی بیمارانی داریم که خیلی خوب پاسخ میدن، یعنی ما دوره درمان مثلا داروهای که برای ایمون مدولاتور که میدیم مثلا بین 3 تا 6 ماه، در از همین 3 تا 6 ماه علائم کنترل میشه. شاید اینا خیلی کاندیدای خوبی نباشن، یعنی بخوایم حالا چون محدودیت داره و حالا بالاخره ممکنه مقدار فشار چیز هم اقتصادی هم داشته باشه که بخوان کاندیدایی بشن برای اینکه رژیم بگن. ولی ما یه سری یه شاید تو همین جایه 20% 25% 30% بیمارانی داریم، 40% بیمارانی داریم که یا مکرر عود میکنن و یا اینکه اصلا مقاوم هستن و هرچی دارو هم عوض میکنیم
در واقع اینا پاسخ مناسبی نمیدن. شاید این گروهی که مقاوم هستن یا عودهای مکرر دارن، شاید اینا مثلا گروه مناسب تری باشن برای اینکه آدم بخواد براشون یه رژیم غذایی هم بذاره که یه جورایی تکمیل رژیم درمانی دارویشون هم باشه. اگر که حالا احیانا قرار شد که کار مشترکی انجام بدیم، من پیشنهادم این هستش که حداقل این گروه اول اینا باشن. البته خب حالا اون اسکرینینگی که شما فرمودید اونم سر جاش هست که باید انجام بشه. همکاران اگر کامیتی سوالی دارن بفرمایید، اگر نه ما سبک زندگی رو راجع به دریافت کربوهیدرات درست کنیم خودش خیلی مهمه. یعنی اصلا لازم نیست ما اینقدر اکستریم در مورد همه بیماران بیایم رژیمی کتوژنیک بدیم. الان فرهنگ جامعه ما در مورد کربوهیدرات کلا خیلی مشکل داره از همون ابتدا. مثلا مراجعه میاد میگه من شام نمیخورم، یه دیس میوه میخورم. اصلا میوه کربوهیدرات میوه با نون و برنج هیچ فرقی نداره، حتی فروکتوز در بعضی از موارد مضرتر هم هست. یعنی ما فرهنگ سازی قضیه رو درستش کنیم، حالا میتونه در تمام بیماری روماتولوژیک خب مؤثر باشه و کمک کنه. یعنی لازم نیست حتما اون اکستریم زیر 10% رو ببینیم، یعنی همین که همه رو میدیوم کر بشون کنیم در تمام بیماری ها بهشون کمک کردیم. یعنی واقعا هر چی علم گسترش پیدا میکنه ام الامراضه کربوهیدراته. یعنی در هر بیماری که ما میبینیم یک نشانه از مصرف کربوهیدرات بالا هست یا کربوهیدرات فراوری شده. یعنی فرهنگ سازی در مورد میزان کربوهیدرات و نوع کربوهیدرات خیلی مهمه. بله، من اتفاقا می‌خواستم به عنوان حالا یه شاید تیکون مسیج این جلسه بگم این که ما کل بیمارانمون، حالا همه افراد سالم و اینا هم قاعدتا از این سود می‌برن، چون یکی از همکارا پرسیدن که آیا کسی که بیماری کودکی که بیماری اوتوایمیون داره آیا لازم هست خانواده‌اش هم رژیم مثلا رژیم خاص بگیره. من می‌خواستم به عنوان تیکون مسیج بگم که حالا بالاخره هدف قایی ما این باشه که خصوصا کسایی که بیماری اوتوایمیون دارن سبک زندگیشون، سبک تغذیهشون بره به سمت اینکه یک رژیم کربوهیدرات مثلا کم تا متوسط یا متوسط حد اکثر داشته باشه. و طبیعتا حالا به عنوان یه تجربه میگم، تجربه کاری با سر و کار با بیماران روماتولوژیک، این که اگه شما بخواید یه رژیمی رو برای بچه قائل بشید و پدر مادر مثلا رژیم فری داشته باشن، هر چی خواستن بخورن، قطعا این با موفقیت دراز مدتی روبرو نخواهد بود و بچه خب بالاخره همش احساس این که بیماری داره، باید چیز جداگونه بخوره، یه جوری دیگه رفتار بکنه داره. طبیعتاً با توجه به اینکه این رژیم رژیم سالمی هست، قاعدتاً هر وقت که قرار هست یعنی سبک زندگی باید بره به این سمت، سبک تغذیه بره به این سمت، و حالا اگر قرار به صورت محدود هم اجرا بشه قاعدتاً خانواده‌ام بگیرن. باز اگر شما کامنتی داشتید تو این زمینه بفرمایید. یکی از همکارانم مطرح کردن که آیا رژیم فوق در پیشگیری از لوپوس هم مهم است؟ من حالا سوال رو به صورت کلی‌تر بپرسم، آیا این رژیم رو من به عنوان در واقع یه فرد متخصص این سوال رو میپرسم، میخوام جواب بدم به والده، آیا این رژیم ها رو ما به عنوان یک مکمل درمانی در نظر بگیریم یا پیشگیری از ابتلا به بیماری؟ ضمن اینکه خب بالاخره گاهی اوقات پیش میاد که توی خانواده یه بیماری یا کلا به صورت کلی اوتوایمیونیتی توی خانواده زیاده، آیا این رژیم ها میتونه جنبه پیشگیری هم داشته باشه، یا وقتی که فرد بیمار شد بگیم خب حالا این رو هم به عنوان مکمل درمانی در نظر بگیریم؟ این سوال هم اینطوری بفرمایید استفاده میشه. جناب دکتر عزیز، ما سبک زندگی کم کربوهیدرات رو میتونیم به عنوان یک روش پیشگیری در نظر بگیریم. رژیم های سخت‌تر مثل رژیم کتوژنیک یا لو کرب رو میتونیم به عنوان کمک درمان در نظر بگیریم. یعنی سبک زندگی کم کربوهیدراتی که از ابتدا شکل بگیره واقعا یک روش پیشگیری خیلی خوب برای تمام بیماری های مزمن. ولی رژیم های مثل کتوژنیک بیشتر کمک درمانن در بیماری های مختلف. خیلی متشکرم و ممنون. یکی از همکارا گفتن سوالا رو کامل جواب ندادیم. سوال پرسیدن که چه بیماران روماتولوژی رو برای این رژیم ها انتخاب میفرمایید؟ یعنی نوع بیماری روماتولوژیک بیشتر فکر کنم منظورشون بوده. و چه سنی میتوانین رژیم ها رو شروع کرد؟ یعنی آیا واقعا محدودیت سنی داره یا اینکه ما میتونیم فری مثلا سنین خیلی پایین هم میتونیم در واقع این رو اعمال بکنیم؟
آی دکتر عزیز، ما برای بچه های اپیلپتیک یا بعضی از بچه های که مثلا گلوتوان دفیشنسی دارن، اصلا درمانش کامل کتوژنی که از همون ابتدای تشخیص از شیرخارگی میبریم روی شیر خشک کتوژنیک، یعنی شروع رژیم کتوژنیک محدودیت سنی نداره در زمانی که لازم باشه. ولی در مورد بیماری های روماتولوژیک به نظر میرسه که در تمام بیماری های روماتولوژیک ما میتونیم از رژیم غذایی کم تا متوسط کربوهیدرات استفاده کنیم. بعضی از بیماران خاص که واقعا نیاز داشته باشن، که شاید مثلا 1-2% این بیماران باشن، اونها رو ببریم روی رژیم های مثل کتوژنیک که خیلی محدودن. ولی برای تمام بیماران روماتولوژیک سبک زندگی رژیم غذایی کم تا متوسط کربوهیدرات میتونه به عنوان درمان استفاده بشه و مشکلی نداره و محدودیت سنی هم نداره. خیلی ممنون. حالا من یه سوال دیگه مطرح میکنم، ولی این سوال رو نمیخوام تو این جلسه جواب بدید چون احتمالاً بحث خیلی مفصلی داره، و اون این که بعضی از بیماری های روماتولوژیک و بیماری های ما خصوصا حالا به صورت خاص و مشخص بخوام بگم، بیماری اوتوانفورماتوری یک زمینه ژنتیکی بسیار قوی داره. آیا این رژیم ها توی بیمارانی که زمینه ژنتیک اوتوایمنی قوی دارن و در واقع بیماریای شاید به تعبیری بگیم مونوژنیک هستن، آیا اینا تو اونام کار شده، این رژیما تو اونام کار شده و اثرش بررسی شده که ما بتونیم اون بیماران، چون اون بیماران واقعا گاهی اوقات کنترلشون خیلی سخت‌تر از بیماران معمول هم هستش. حالا اگر که فکر می‌کنید که یه جمله‌ای میشه جواب داد که بفهمید، اگر نه که اینو بذاریم برای بحث یه جلسه دیگه که مفصل‌تر روی صحبت بشه. دکتر، من مدیر گروه تغذیه سلول مولکولی دانشکده‌ام و در نتیجه خب خیلی پایان‌نامه ما روی اثرات تغذیه و ژنتیک رو هم داشتیم و واقعا تغذیه میتونه تا یک میزان زیادی اون علائم و نشانه های بیماری های ژنتیک رو کنترل کنه، اگه بخوام در یک جمله پاسخ بدم. و این هر دو بسیار روی هم تاثیر دارن، از اپیژنتیک بگیریم حالا تا بیاد نوتریژنتیک و نوتریژنومیک و یعنی هر دوتا روی هم به شدت میتونن مؤثر باشن. حتما جواب مثبت دکتر، تا یه حد زیادی میشه کنترل کرد. خب خیلی متشکرم، ممنون. به عنوان شاید آخرین چیز هم آقای سر رئیس کرمی باز کامنتی دارن یا سوالی دارن بفرمایید و بعد دیگه جلسه رو یواش یواش. من خیلی سریع میرم. من فقط یکی که خواهش میکنم خانم دکتر، اگر حالا بس که تو زیایی فرمودن، هم در واقع همکاران دانشجوی حالا رده های مختلفشون هم با همکاری مشترک سوق بدن بالاخره از مباحث سطح سلولی و این حرفا یکم بیان تو بالین و اینا با هم دیگه کار بکنیم، خیلی کمک بزرگی برای ما مخصوصا هستن و نتایج خوبی احتمالا خواهیم داشت. یه نکته بعدی، صدای دکتر رو من ندارم. بله صداشون قطع شده آقای دکتر. آقای تو رئیس کرمی صداتون قطع شده. اگر شرایطی هستن که شما میشه هرچی بهشون گفت و هرچی بهشون داد و اونا هم عمل میکنن، انقدر مستحصلن. بچه هایی که ما میبینیم واقعیت اینه که بچه های قریب به اتفاق بچه های سالم و فعالی هستند که راحت نمیشه. ما اصلا مشکلی که ما داریم الان در یه جمع زیادی از اینا مشکل کم کربوهیدرات و زیاد کربوهیدرات نیست، مشکل چیپس و پفکه که چه زوری بگیم اینا رو نخورن. اما من سوال کلیم اینه که آیا مثلا ما حالا به طور کلی همینجوری به مادرها بگیم که مثلا سعی کنید کربوهیدرات کمتر بدید، مثلا سعی کنید به جای گوشت قرمز گوشت سفید بیشتر استفاده کنید، سعی کنید مثلا این میوه ها رو بیشتر بدید، مثلا اینطوری نهایتا البته حالا کمی بدونه بحث کمی کردن موضوع که در بچه‌ها خیلی سخته، به صورت یه پیشنهاد یا توصیه کلی مثلا بهشون بدیم در این حد هم خوبه یا مثلا اینجوری دیگه تأثیری نداره؟ دکتر عزیز، من که باعث افتخارمه که در خدمت شما باشم. من همیشه شاگردی اساتید رو کردم و میکنم. من از دوران استاجری عاشق مرکز طبی و کودکان و خونه اولم عملا مرکز طبی، بعدش دانشکده است. خیلی باعث خوشحالی طرح مشترک و پایان‌نامه مشترک. ان شاء الله سلامت باشید. لطف دارین، حتما در خدمت اساتید هستم. و اینکه در مورد بچه‌ها که فرمودید دکتر، من اون تجربه مادری بهم کمک کرده که وقتی با بچه‌ها صحبت می‌کنم، خب من خودم بچه‌ام 17 و 11 سالشونه، اون تجربه مادری کمک می‌کنه خود بچه رو که مخاطب قرار میدم، مسئولیتو که به خود بچه میدم، برای خود بچه که توضیح میدم خیلی خوب بچه‌ها اتفاقا عمل می‌کنن. یعنی مثلا خب تو بچه‌ها کبد چرب زیاده، خیلی چیزها که ما مجبوری مداخله یه خورده اگریسیو رو خود بچه‌ها داشته باشیم، بچه‌ها خیلی
خوب رعایت میکنن، وقتی خوب تشویق میشن خیلی خوب پاسخ میدن. حتما که توصیه ها مهمه، ولی چیزی که تجربه بالینی من به کمک میکنه اینه که خود بچه رو وقتی مسئول میدونیم، به خودش میسپاریم، برای خودش توضیح میدیم، نتیجه رو خودش میبینه، خیلی خیلی خوب سبک زندگی رو تغییر میده، خیلی راحت تر از پدر و مادر جناب دکتر. ولی حتما توصیه ها هم میتونه کمک کنه، جایی که دسترسی مثلا به متخصص تغذیه نباشه یا نشه رژیم مشخص به بچه داد. بله، این که بیماری روماتولوژیک خصوصا اون بیماری مزمن نیاز به یه تیم درمان داره، واقعا همینه که هم پزشک میخواد، هم نوتریشنیست میخواد، هم فیزیکال تراپیست میخواد، هم یک سایکولوژیست میخواد، به خاطر اینه که واقعا بیماری مزمنه و در طول زمان ممکنه که ابعاد مختلف بیماری اشکال ایجاد بکنه در کودک و هر کسی باید اونجا باشه که مداخلش انجام بده، که متاسفانه ما این امکانش کمتر در کشور برامون فراهمه که بتونیم به صورت تیمی درمان بکنیم، در یک جلسه مثلا بیمار رو همه ببینن. یه سوالی هم میخوام دکتر موسوی پرسیدن، حالا یه مقدار شاید باید بحثای سیاسی بشیم، این که گوشت سفید موجود در بازار کیفیتش مناسب هست یا نه، که حالا خانم دکتر دوست داشتید جواب بدید، اگر نه که ما جواب آی دکتر من خودم به شخصه چه در مورد لبنیات وقتی صحبت میشه، در مورد پروتئین صحبت میشه، من همون چیزی که استاندارد بازار هست به بچهای خودم میدم، یعنی همیشه لبنیات و کارخونه‌ای به بچهای خودم دادم، گوشتی که فروشگاه پروتئینی میفروشه به بچهای خودم میدم. یعنی من سعی میکنم، احساسم بیشتر اینه که خب شاید خیلی از اینها بیس علمی پشتش نباشه، ولی اینکه اطلاع دقیق داشته باشم که واقعا مثلا کدوم برند ممکنه مشکل داشته باشه اینا، نه چون به نظرم خب تو وزارتخونه درگیر قضیه نیستم، اطلاع دانش دقیق ندارم، ولی ترجیح دادم که اعتماد کنم و همین چیزی که توی مارکت هست به بچهای خودم دارم میدم. یعنی من مثلا مراجعه میاد راجع به لبنیات سنتی میپرسه، من میگم ترجیح میدم بچه بروسلوز نگیره، اون لبنیات کارخونه‌ای رو بهش میدم. و خب یه کارخونه‌ای رو من از نزدیک باشون همکاری کردم، کارخونه رفتم فرمولاسیون براشون انجام دادم، میبینم واقعا خوبن. یعنی حالا من اینجا اسم نبرم هیچی رو، ولی با بعضی از شرکت‌ها، کارخونه‌ها که کار کردم واقعا خوب بوده. یعنی من خودم به شخصه در محیط کارخونه، در تیم‌های مختلفشون که حضور داشتم، چیز بدی ندیدم. عملا راجع به این بازم مثل طب سنتی دانشم کمه و بچه های خودم همین چیزی که توی بازار هست میدم. خیلی متشکرم، ممنون، خیلی استفاده کردیم خانم دکتر، وقت گذاشتید برای ما، هم برای بالاخره تهیه مطلب و اختصاصی کردن مطلب برای مخاطبین ما. انشالله که فرصت باشه و ما توفیق داشته باشیم که در طی ماهای آینده باز موضوعاتی مشابه رو از حضورتون استفاده بکنیم. پرسیدن راه ارتباط با شما چجوریه؟ من تا جایی که میدونم خانم دکتر روزهای چهارشنبه مرکز طبی کلینیک دارن و مطبشون هم روبروی بیمارستان مرکز طبیه. اگه چیز اضافه تری هست خانم دکتر، حالا نمیدونم راه تماس دیگه ای اگه دارید، اینستاگرامی چیزی اونا میخوان که شیر بکنید، مشکلی نداره. حتما دکتر، شما فرمودین که چهارشنبه مرکز طبی هستن، دوشنبه چهارشنبه بعد از ظهر مطب هستم، همون روبروی مرکز طبی. میخوام من شماره مطب رو اینجا تایپش کنم و اگر فکر کنم عزیزان همه همکارن، من فکر کنم شماره موبایل هم بتونم اینجا بدم، درسته؟ نه حالا شماره موبایل رو ندید دیگه، همکارا گاهی اوقات دکتر شماره مطب رو اینجا گذاشتم که عزیزان تماس بگیرن. شماره مطب دایورت میشه روی گوشی مطب، موبایل مطب قاعدتا همیشه این شماره در دسترس هست. اینستاگرام هم محمودی آندرلاین مریم دکتر، من اینم تایپ میکنم که بله دست شما درد نکنه. مرسی از دعوتتون های دکتر، خیلی استفاده کردم، مرسی از فیدبک های عزیزان که اینقدر لطف داشتن، تشکر کردن، خیلی خوشحالم و امیدوارم زمینه همکاری های بیشتر بشه. یه وقت یه همچین چیزی یه دفعه تریگر چند تا پایان‌نامه کار خوب میشه. بله بله دقیقاً، بله ما در خدمتتون هستیم. شما هم که میدونم که بالاخره فرصتی باشه، قبلا هم صحبتایی داشتیم و حالا بعضا به نتیجه رسیده، خیلی هاشون به نتیجه نرسیده، انشالله فرصت باشه که همکاری بیشتر بشه و نتیجهش هم برای بچه های کشور باشه، برای علم کشور باشه، انشالله همه استفاده بکنن. از همه همکارانی که حضور داشتند خیلی ممنون هستم. انشالله ماه آینده که آبان ماه هست، ما به صلاح سمپوزیوم یه روزه قرار بود راجع به داداتو داشته باشیم که در شهریور ماه باشه، به دلیل عقب افتاد، ماه آینده است، بنابراین یه خود جلسه‌مون ماه آینده طولانی تر خواهد بود، از ساعت 9:30 صبح هستش، اطلاع رسانی میشه. حتما همکارا شرکت بکنن چون بیماری جدید و مهمی هستش، هرچند نادره، ولی بالاخره من هم یکی دو هفته گذشته دو تا کیس تشخیص داده شده در واقع داشتیم، بنابراین به نظر میاد شروعش از اون چیزی هم که فکر میکنیم بیشتر هستش.
در هر حال ماه آینده ما جلسه کنفرانس ماهانه نداریم، ولی سمپوزیوم یه روزه داریم. خانم دکتر محمودی خیلی لطف کردن، دانشجویان دانشگاه تغذیه دانشگاه علوم پزشکی تهران بودن که این جلسه رو با ما بودن. انشالله در ماه‌های آینده هم باز برنامه‌های مشابهی با ایشون خواهیم داشت و برنامه به تدریج در ماه خودش در واقع اطلاع رسانی خواهد شد. آخر هفته خوبی رو برای همه همکاران آرزو دارم و از فیدبک های شما هم خیلی متشکر هستیم. منم تشکر میکنم و خدا نگهدار شما باشه. خیلی ممنون. خدا حافظ. شما ممنون.